از جانب مجموعه سازمان ملل متحد سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخو قبول کردن پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان این بار دیگر جلب نمودن توجه جامعه جهانی به محافظت طبیعت میباشد. با چنین سرسخن در ناحیه واسع در موضوع سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخو همایش علمی معرفتی دایر گردید. چاره‌بینی مذکور با ابتکار شعبه معارف ناحیه در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 61 دایر کرده شده در آن راهبران، جانشینان راهبر، آموزگاران فن‌های طبیعت شناسی و خوانندگان از 72 مؤسسه تعلیمی اشتراک نمودند. ما مقصد مردم داره که چنین چاره‌بینی را در 73 مؤسسه تعلیمی ناحیه تشکیل نموده و دقت همه شاگردان و آموزگاران و مردم منطقه‌های همون مکتب‌ها رسانیم چاره‌بینی را. در همایش مدیر شعبه معارف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و دیگر معروضاتچیان در موضوع سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخو پیشنهاد پنجم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با پشتیبانی 153 دولت جهان پذیرفته و قبول گردیدن آن از جانب مجمع عمومی سازمان ملل متحد با معروضه برآمد کردند. قید کرده شد که مسئله استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی مخصوصا مسئله‌های استفاده ثمرناک ذخیره‌های آبی، دسترسی به آب تازه آشامیدنی و حالت بهداشتی از چنین تشبس‌ها به حساب می‌روند. جمهوری تاجیکستان ما در سرگاه آب جای گرفته 60% آب جمهوری ما را در آسیای مرکزی تشکیل می‌کند. از همین حساب ما خوانندگان، آموزگاران این تشبوس پیشوای ملت را طرفداری نمودند. در آینده شاگردان را عاید حفظی پریخو به واسطه آماده میکنیم و خواهان آن هستیم که آب آشامیدنی دائما در جمهوری تاجیکستان ما فراوان باشد. از این آب دیگر جمهورهای به ما نزدیک به واسطه یاری خود را رسانند. برای در این همایش شرکت ورزیدن خوانندگان هم آمادگی خوب دیده نزد استادان با مطالعه این مطلب اندیشه های خود را بیان داشتند. مسئله که امروز بررسی شد برای ما کودکانی ضرور است. در کتاب طبیعت شناسی صنف 3 عاید پریخو معلوماتی کم داشته است. فقط در موضوع آبهای خشکی چنین آمده شده است و ذخیره آب قسمتی خشکی زمین، آبهای زیرزمینی، کل آب انبارها و برف پریخو داخل می شوند. از آینه نیلگون تماشا کردم که سازمان ملل متحد پنجم تاجیکستان را پذیرفت، یعنی سال 2025 سال حفظ پریخو قبول کرده شد. ما کودکان از این تشبوس پیشوای ملت محترم امام علی رحمه خرسند شده در آینده ها عاید حفظ پریخو خود را مسئول می‌شماریم. در این همایش از روی تکلیف و پیشنهادها دستور داده شد که برای بلند برداشتن معرفت اکولوژی نورسان این موضوع به نقشه تربیوی مؤسسه‌های تعلیمی وارد کرده شود. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسع برای برنامه اطلاعاتی نوید.